سلام، صبحان صادقی هستم و خوش اومدین به این ویدیو. ممنون میشم اگه توی کانال سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و نظرات و سوالاتتون رو توی بخش کامنت ها برام بنویسید. بدون هیچ معطلی بریم سراغ نصب پایتون توی ویندوز. برای این کار کافیه مرورگرتون رو باز کنین و برین سراغ سایت پایتون به آدرس python.org. بعد از اینکه وارد سایت شدین تو قسمت دانلود ها آخرین نسخه پایتون برای ویندوز رو دانلود میکنه و همونطور که میبینید این پایین شروع میکنه به دانلود کردن. بعد از اینکه دانلودتون تموم شد یه فایل اگزه در اختیار شما قرار داده میشه که با کلیک کردن روی اون مراحل نصب پایتون روی سیستم شما شروع میشه. اولین پنجره‌ای که برای ما باز میشه دو تا آپشن برای نصب پایتون به ما میده. اولیش اینستال ناو و دومیش کاستومایز اینستالیشنه که ما میخوایم بریم سراغ کاستومایز اینستالیشن چون توی این حالت آپشن‌های بیشتری برای نصب پایتون در اختیار ما قرار میگیره. و همینطور این نکته رو باهاتون بگم حتما تیک ادد پایتون تو پس رو بزنید چون اگر این کارو نکنین بعداً مجبورین به صورت دستی مسیر پایتونتون رو برای ویندوز مشخص کنید. بعد از زدن تیک ادد پایتون تو پس ما روی کاستومایز اینستالیشن کلیک میکنیم. اینجا همه چیز رو به حالت دیفالت نگه میداریم و روی گزینه نکست کلیک میکنیم. توی این قسمت شما میتونید با کلیک کردن اینستال فور آل یوزرز پایتون رو برای تمام یوزرهای ویندوزتون نصب کنید و اینجا هم میتونید مسیر نصب اون رو به صورت دلخواه مشخص کنید. بعد از این کار فقط کافیه دکمه اینستال رو بزنیم و منتظر بشیم که پایتون برای ما نصب بشه. همونطور که می‌بینید نصب پایتون هم به اتمام رسید و الان می‌خوایم بریم چک کنیم ببینیم که این کار به درستی انجام گرفته یا نه. خب الان من توی سرچ ویندوز عبارت پایتون رو می‌نویسم و آخرین نسخه پایتونی که برامون نصب شده اینجا نمایش داده میشه. اگر اونو باز کنم یه همچین پنجره‌ای شبیه CMD برای ما باز میشه که ما میتونیم دستورات پایتون رو توش بنویسیم. و همونطور که میبینید پایتون داره کار میکنه روی سیستم ما به درستی و میتونیم از اون استفاده کنیم. خیلی ممنون که تو این ویدیو با من همراه بودین. امیدوارم مطالبی که بهتون گفتم مفید بوده باشه.